سلام دوستان، روزتون بخیر. من فرنک هستم، اینجا کانال فرندوخته. یکی از بچه ها به من پیام داده بود که همینجا توی یوتیوب که من با اینکه کانال شما رو سابسکرایب کردم، یعنی جزو همراه های شما هستم، ولی خیلی از ویدیوهای شما به من نشون داده نمیشه. به خاطر اینه که شما علامت زنگوله رو نزنید. اگه علامت زنگوله رو بزنین حتما جزو کسایی قرار میگیرین که هر وقت من اینجا آموزش جدید میذارم برای شما نوتیفیکیشنش میاد، یعنی بهتون خبر میده که من یه پست جدید اینجا گذاشتم. پس اگر که هنوز علامت زنگوله رو نزدین، برین علامت زنگوله رو بزنین توی کانال فراندوخت که هر وقت اینجا آموزش جدید اومد شما هم حتما بتونید ببینید. وگرنه در غیر این صورت همه آموزش ها رو به همه سابسکرایبر ها نشون میده. دقت کردین تو فصل پاییز و زمستون چقدر این دامنای پشمی که به صورت پیلیدار دوخته میشه خوشگلن و چقدر کاربرد دارن؟ هم میتونه خانم‌های سن بالاتر ازش استفاده کنن، هم خانم‌های جوان‌تر، و مخصوصا پشمیایی که چارخونه هستن خیلی استایل کردنشون قشنگه. و چقدر تنوع پارچه‌های پشمی چارخونه تو این فصل خیلی زیاده. اومدیم بهتون آموزش یه دامن پیلیدار رو آموزش بدیم. دامن پیلیداری که یه مقدار حالت فون داره. برای این همچین دامن پیلیداری بچه‌ها ما احتیاج به یه الگوی بیس اولیه دامن داریم. الگوی بیس اولیه دامن رو میتونید از روی الگوی بالاتنه‌ای که بهتون آموزش دادم هم بردارید. یعنی از خط کمر، الگوی اولیه رو که بهتون آموزشش رو داده بودم، از خط کمر به پایین رو به عنوان الگوی دامن میتونید استفاده بکنید. الگوی دامن در قسمت جلو و در قسمت پشت وقتی شما رسم میکنید یه فرق خیلی کوچیک داره و اون اینه که بلندی ساسونه. بلندی ساسون توی الگوی جلو از بلندی ساسون توی الگوی پشت کوتاه‌تره. برای اینکه ما میخوایم این دامن فونمون از یه قسمت مشخصی برش بخوره، از روی باسن کوچیک برش بخوره، بهتره که این دوتا قد ساسون رو اول یکی بکنید. یعنی اگر که میخواین پایین تر برش بخوره، برشتون پایین تر باشه، قد ساسون جلو رو بلندتر میگیرید. اگه خواستید نه برشتون یه مقدار بالاتر باشه، قد ساسون پشت رو یه مقدار کوتاه میکنید. مشکلی به وجود نمیاد. پس اول این کار رو میکنید و بعد هر کاری که من رو الگوی جلو انجام دادم شما رو الگوی پشت هم همون کار رو انجام میدید. خب فرض کنید که این الگوی جلوی من باشه. اولین کاری که میکنم بچه‌ها میام الگوی جلوم رو از یه جای مشخصی، حالا این جای مشخص میتونه به اندازه 13-14 سانت از خط کمرتون پایین تر باشه، یعنی یه جوری باشه که این ساسون رو کاملا پوشش بده و رد بکنه. میام پایین و این رو به سمت پهلو به حالت انحنا میکشم، چون هر چقدر به سمت پهلو به صورت انحنا بکشید کارتون خوشگل‌تر وای میسته توتن. ببینیم به این شکل. اولش رو صاف بیاین و بعد منحنیش کنیم به این حالت. اگه قد ساسونتون نمیرسید به اینجا، کافیه یه ذره قد ساسونتون رو بلند کنید. علت این که میگم قد ساسونتون رو بلند کنید برای اینکه میخوایم ساسون رو حذف کنیم بچه‌ها تو قسمت بالا. از همین نقطه‌ای که ساسون الان هست من یه خط به سمت پایین میکشم. هر چقدر که ادامهش توی خط فاصله داشت تا خط پهلوی من، میام تقسیم بر 2 میکنم و یه خط دیگه هم میکشم. اول خطوطم رو بکشم و بعد برم بالا رو جدا بکنم. پس کاری که کردم از اینجا به اندازه 13-14 سانت اومدم پایین، 4-5 سانت اول صاف کشیدم و بعد به سمت خط پهلوم به اندازه 10 سانت تو خط پهلو انحنا دادم، منحنیش کردم و بعد میام اینو جدا میکنم. قسمت بالاش رو ببینید به این حالت جدا میکنم و چون میخوام کارم زیباتر بشه به راحتی میتونم ساسون رو الان ببندم. وقتی ساسون رو ببندید دیگه بالای کارتون ساسون نداره و قشنگ میتونید بذارید روی دولا و کارتون خیلی زیباتر هم میشه. پس به این ترتیب ساسون رو حذف میکنید. وقتی که الگو خیلی کوچولوئه یه ذره کار کردن باهاش سخت‌تر میشه. ببینید به همچین شکلی میشه که این قسمتش میره رو دولای بسته. اینو میذارم کنار، میام سراغ این قسمت کارم. این دوتا قسمت رو برش میزنم. ببینید از خط وسط هم فاصله داره، بیشتر تو خط پهلو نزدیکه. این دوتا رو برش میزنم و میخوام عوضمان بدم برای پیل. و چون بچه‌ها من میخوام حالت فون داشته باشه کارم و از حالت
راسته خارج بشه، چون خیلی خوشگل تر میشه اونجوری، میام چیکار میکنم؟ میام هر چقدر که بالای کار عوضمان دادم، پایین کار 2 برابر عوضمان میدم. یعنی چی؟ یعنی اگر پیلیام رو 10 سانت میخوام در بالای کار، یعنی 10 سانت که تا بخوره بشه 5 سانت، 10 سانت میخوام، پایین رو 20 سانت عوضمان میدم. اگه بالا رو 8 سانت عوضمان دادم برای پیلی، پایین رو 16 سانت عوضمان میدم. به این ترتیب اولین کاری که میکنید اینه که میام الگوم رو ببین به این حالا، یعنی خط CF همه، CF هم رو میذارم روی خط صاف. حالا من از کنار همین کاغذ دارم استفاده میکنم، میذارمش اینجا، CF هم جاش رو مشخص میکنم. به این ترتیب. خب یه ذره بریم پایین تر که بعد کم نیاره. الگوی وسط جلوم رو گذاشتم. خب بعد میام چیکار میکنم؟ از قسمت بالای کار بچه ها، مثلا من میخوام الان به اندازه 8 سانت وزمان بدم، قسمت پایین رو به اندازه 16 سانت وزمان میدم. ببینید ناخودآگاه الگو رو وقتی میذارم یه ذره پایین چی میشه؟ گشادتر میشه دیگه، از اون حالت راسته به حالت فون تبدیل میشه. ببینید به این شکل. پس قسمت بالاش اگر 8 سانت، پایینش باید 16 سانت باشه. بعد فوق العاده بچه پیلیایی خوشگل تری بهتون میده. دوباره بعدی رو هم همینطور، بعدی رو هم باز قسمت اینجا 8 سانت شد، اینجا شد 16 سانت. دوباره بعدی باز 8 سانتی متر بالا، 16 سانتی متر پایین. همه این مراحلی که من الان دارم برای الگوی جلو میرم، شما برای الگوی پشت هم دوباره بچه ها انجام میدین و الگوی پشت رو هم میسازین. و در نهایت برای اینکه بغل کارمونم خوش فرم تر باشه بچه ها، من به اندازه 8 سانتم اینجا ببینید عوض میدم دیگه، بالاش رو نمیخوام عوض بدم، این خط پهلوی منه. و بعد پایین کار و بالای کار رو ببینیم به این حالت خطش رو میکشم. خب این فقط قسمت پهلو برای فون شدن دامنه، برای اینکه کنار دامن قشنگ‌تر وایسه. بعد این عوضمان هایی که دادم به عنوان پیلی استفاده میکنم. در نهایت هم این رو میارم به بالای کار وصل میکنم. همین کار رو برای الگوی پشت هم انجام میدید. برای اینکه زیباتر بشه کارتون میتونید زیپش رو توی پهلو بدین یا به وسط پشت بدین، خیلی فرق نمیکنه. اگر پهلو بدین دیگه قسمت پشتتون هم مثل قسمت جلو رو دولایه بسته میذارین. فوق العاده دامن خوشگلیه، حتما با پارچه های چارخونه یا پشمی بدوزین و لذتش رو ببرین.